همیشه فکر می‌کردیم که استان سیستان و بلوچستان یه منطقه خشک و بی آب و علف هست. اما جالبه بدونید توی بخشی از این استان اونقدر آب هست که حتی برنج هم کشت می‌کنن. امروز قراره با هم به روستای فیروزآباد سفر کنیم تا برداشت سنتی برنج در این روستای زیبا رو ببینیم. اگر ویدیو قبل رو دیده باشید، مهمون رستم توی دهستان شارک در شهرستان قصرقند بودیم. امروز از شارک راهی روستای فیروزآباد میشیم. روستایی که 185 کیلومتری شمال چابهار قرار داره و از توابع شهرستان راسک به حساب میاد. خب رسیدیم ما فیروزآباد با آقا منصور عزیز. مخلصیم، سلامت باشی، خیلی خوش اومدین. زنده باشی. 33 پل فیروزآباد. ورودی باغات در فیروزآباد. وارد میشیم به اولین کوچه باغ فیروزآباد انشالله. خب آقا منصور یه توضیح از مراحل کاشت برنج هم بهمون میدی؟ این بذر شالی مونه. این بذر شالی رو ما اول خیس میکنیم، 2-3 روز تو آب میذاریم، بعد خیس شدن میاریم بیرون، بازم 1 روز روی آفتاب پهن میکنیم. بعد پهن شدن وقتی که زمین آماده شد، زمین رو آماده میکنیم، بذر شالی رو میپاشیم که هرچی زودتر جوونه بزنه. نزدیک 25 تا 30 روز بذر شالی آماده میشه. بعد اونو میکنیم. بعد اینکه کندیم دوباره مثلا به روش‌های مختلفی که ما خودمون استفاده میکنیم، ما لچ داریم، بهشون میگیم سرلچ، یه چیزای اینجوری که رو دوشمون میذاریم، برنجا رو داخلشون میذاریم، بذر شالیا رو میبریم روی زمینا توسط گاوا صاف میشه. گاوهای غول‌پیکری که واسه این کار ساخته شدن زمین رو مسطح میکنن. وقتی که شخم زدن، بعد شخم زدن آب میذارن داخلش. آب که گلا این شخما خوب خیس شد، بعد با گاو سرشون رو مسطح میکنیم. 1 نفر سوار بر اون گوزن بهش میگیم که وصل شده به گاوا، سوار گوزنه و این زمین رو صاف میکنه. بعد اون بذر شالیا رو ما میبریم. بعد اینکه بذر شالیا رو بردیم دیگه همگی گروهی بیشتر، ما بهش میگیم حشر و مدد، دیگه شروع میکنیم به شالی کاری. او پل بلوچستان منی تی نام جهانا بستر بات میں ساتوری تی نام برو پروتی شان مبا رائے جہان رنگا چیتے رنگ داؤ زیبائیں یہ ہا گلاب بوا کا یہ باغ زباد پیمائے من کوہانی مٹا بیار من کورانی آپا چار تو ایمان من مہرے جنتے کوهانی مٹا بیار منی کورانی آپا چار تو ایمان منی مہرے جنتے او پل بلوچستان منی تی نام جہانا بستر بات میں ساہ ترے تی نام برو پروتی شان مبا. توی این قسمت خدا رو شکر هم موسیقی بلوچی داریم، هم خواننده بلوچی داریم. منصور همه کارن اینجا. نوازنده. امید خدا حالا این قصه چیز رو تموم کردیم، برنج رو تموم کردیم، میریم برامون هم بخونه هم ساز بزنه، آشنا بشیم با ساز آواز بلوچی. ترکیب رنگی که اینجا ایجاد شده زرد و سبز ما بهش میگیم دودره. ترکیب رنگ سبز و زرد به زبان محلی بلوچی
میشه دودره. نگاه کنید الان دقیقا همین ترکیبی ایجاد شده. برنج دودره هند، یعنی کامل نرسیده، سبز و زرده. فصل کاشت و داشت و شما مشاهده کردین. الان اومدیم بعد چند ماه مرحله درو رسیدیم. ما معمولا نقش کمباین را اینجا اجرا میکنیم با داس‌های بزرگ. داس‌های بزرگ با داس‌های کوچیک دو تا نمونه داس داریم. یکی برای نخلاست که بزرگ، معمولا برای برنج رونی هم استفاده میشه که دست منه، و بعضی کوچیک‌ترن که معمولا برای علف. دیگه ما با نام و یاد خدا بسم الله میکنیم. اینا هر 50 یک مشته. خب هر چند 50 مشت تشکیل یک گواپ رو تشکیل میدن. گواپ به چی میگن؟ به چند مشتی که جمع بشه بهش میگن گواپ. و بعد از اینکه چند گواپ رو یک جا بذاری، گواپایی که یک جا رو گذاشتی به اونا میگن گرام. گرام متشکل شده از چند گواپ بزرگه که اونجا رو با طناب میبندیم و میبریم به مرحله جوهان یا محل دپوی برنج ها. هالو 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 موسم بهارانی آت کا پادا، موسم تاوارانی آت کا پادا، مرچی پادا ساحلو جنباره وای وای اتراز آبادو دونو انباره وای وای مرچی پادا ساحلو جنباره وای وای اتراز آبادو دونو انباره وای وای دل گلا بالی وشو وشالی دل گلا بالی وشو وشالی موسم بهارانی آت کا پادا هالو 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 موسم بهارانی آت کا پادا موسم تاوارانی آت کا پادا جہاں جاتا دوستیوں مہراں پادا وے وے بی دل گوشی واتی شیراں پادا وے وے جہاں جاتا دوستیوں مہراں پادا وے وے بی دل گوشی واتی شیراں پادا وے وے ہر گورا چاپے گیوارتی گواپے ہر گورا چاپے گیوارتی گواپے موسم بہارانی آت کا پادا هالو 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 هالو. این مرحله که میبینید ما بهش میگیم سبزک شاپک. سبزک شاپک همین علوفه است، اینجوری برنج رو جدا میکنن. بعد این علوفه سبز رو گرماگر میبریم و میدیم به احشام، به گاوات، به خرا، گاوا، شترا. البته بز اینو خیلی کم میخوره، بز و میش، ولی بیشتر مال گاواست. بهش میگیم سبزک شاپک. بعد این روشی که داری میبینید برنج جدا میشه، این روش رو معمولا که آسیاب کنید معمولا از همه برنجا بهتر در میاد، نمیشکنه. اونجوری با تراکتور و ماشین و گاو یکم میشکنه، ولی اینجوری اصلا نمیشکنه. دانش هم سالم و سالم تر میشه. این اسمش هواره. هوار به این برنجا میگن که داخلشون خالی هم هست، هیچی نداره. بعد بذر شالی رو هم خراب میکنه. اینا فقط برای استفاده احشامه. اینا رو یکی یکی میکنند که هم برنج رو خراب نکنه، هم بذر شالی رو خراب نکنه. اگه میخواین بذر شالی بگیرن از اینا. اینجا اسمش جوهانه. جوهان به جایی گفته میشه که ما برنج ها رو میریزیم و گاو ها روش دور میزنند. یکم بعد انشالله این اسیرایی که میبینیم با بهشون میگیم گوارپات. گوارپات متشکل شده از نخل، برگ نخل وحشیه. ما بهش میگیم داز که در کوه ها، کوهستان ها رویش میکنه. ما به صورت این اول طولانی میدوزیم، بعد با هم دیگه چفتشون میکنیم. اینا برنج ها هستند. این برنج ها شالی ها هستند که
از زمینا درو کردیم آوردیم به جوهان، محل دپو رو تقریبا میگن جوهان و اینجا محلیه که برنج ها رو ما از کاها جدا میکنیم البته به وسیله گاو ها. این گاوی که میبینی اسمش شادخته. ما اسمش رو گذاشتیم شادخت چون که خیلی زیباست و توی ناز و نعمت بزرگ شده. این خانم هم اسمش کپوت خانومه. کپوت خانوم و شادخت امروز میخوام براتون نمایش اجرا کنن. نمایش بذر شالیا رو از علف ها جدا میکنن. بشت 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 بشت. دشتو درانی رودن ترنی مگا گلگو سرانی سپیتو سورو وشبوی گلو پل توانا پادکارنت بل بلانی پدا حامین کے پر برکتن میں پدا دانزان شودی چل لگانی بہر گائے زبادو امباری نود پدا مارا برن پر کاہ چرانی لڑے لاڑے لڑے لاڑے لڑے گل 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 پدا ڈولا نگرمبگ مان کہاں توارو چاپ مرچی شادہانی جنی گودر پادی کند کوبلین پدا ہم گٹ باچو دو پتانی لڑے لاڑے لڑے لاڑے لڑے گل لڑے لاڑے لڑے لاڑے لڑے گل باہر کہتے پدا دشتو درانی رودن ترنی مگا گل کو سرانی. ببینید این بعد چند مرحله داره. خب مرحله‌ای که میشه بهشون گفت گاوا میگردن تقریبا 20 دقیقه تا ربع ساعت یا 25 دقیقه روی این برنجا جدا میشه. بعد اینا رو زیر رو میکنیم. زیر رو کردن به اون مرحله ما میگیم گوجک. میگوجیم یعنی زیر رو میکنیم. بعد اینکه زیر رو کردیم 20 دقیقه بعدش 10 دقیقه بعد ربع ساعت بعدش بال میدیم، یعنی جاهایی که ته مونده هایی که از زیر مونده دوباره میاریم بیرون که گاوا لگتشون کنن خوب این برنجه جدا بشه و در آخر میچینیم. چنگ ماشه چنینی چنگ اینجوریه که همه این کاها رو بیرون میبریم، برنجه میمونه زیر، از علفا جدا میشه تبدیل به کاه میشه. این کاها رو مثلا اینجوری ببینیم پهن میکنیم. مرحله‌ای که انجام دادیم پهن میکنیم که خوش میشن، بعد دوباره واسه این اعشام استفاده میشه دیگه برنج جدا. سب زندگاران کشتو کشاران اورانی موسم والله باغو بهاران اورانی موسم والله باغو بهاران جنبار بستانو دا بگواری نشتا گوچاران والله من بیقراران جنبار بستانو دا بگواری نشتا گوچاران والله من بیقراران سب زندگاران کشتو کشاران اورانی موسم والله باغو بهاران پورال شهران واشی تواران رشتا گوچاران والله من بیقراران پورال شهران واشی تواران رشتا گوچاران والله من بیقراران سب زندگاران کشتو کشاران اورانی موسم والله باغو بهاران اورانی موسم والله باغو بهاران جنبار بستا
डगारा केश्तों के शारा औरानी मौसम मल्लबा को बहारा औरानी मौसम मल्लबा को बहारा औरानी मौसम मल्लबा को बहारा. به خاطر سریع انجام شدن کارا محصولات خراب نشه همه با هم اومده مجبوریم از ماشین یا تراکتور اینجوری استفاده کنیم. مثلا خیلی صنعتیم. این گاو خیلی برای روستای ما ارزشمند و مقدسه و همه براش ارزش قائلن. بعد یه عادت خوبی که داره اگه اون سر پایین روستا هم ولش کنی نه زمینی رو میخوره نه کار خرابی میکنه، یک سر میاد همینجا وای میسه توی مقر فرماندهی خودش. بعد کاری ترین گاو روستامونه. زمینا رو با همین صاف میکنیم، زمینا رو با همین شخم میزنیم. این تناب بلوچی ما بهش میگیم ساد، همونی که همون حسیرا از همون درخت درست شده بودن از درخت داز. این ساد یا همون تناب از درخت داز، همون نخل وحشی در واقع که توی کوه رشد میکنه از همون درست میشه. ما به این برگا میگیم پیش، برگایی که جلو گذاشته شده به اینا میگیم پیش و این پیشا رو میشن از هم دیگه جدا میکنن، یک اندازه میکنن که این تنابه در یک راستا و یک اندازه بشه. استفاده میکنیم تناب؟ این تنابا رو ما خیلی جا استفاده میکنیم. برای بستن اعشام استفاده میشه، برای بستن باغاتی که با چوب بسته میشن و برای بستن همین کاها و علف هایی که مشاهده کردین که یکی از دوستامون بارش بود، برای بستن اونا هم استفاده میکنیم. ما به این مرحله جدا کردن پیش یا همون برگ درخت خور رو میگیم شنگ. شنگ یعنی اینکه این برگا با هم دیگه چفت شدن، اینا رو از هم دیگه جدا میکنیم، بعد توک میکنیم، اضافی ها رو میگیریم، بعد اضافی برش میره برای بافتن. برش پیشا اینجوری آغاز میشه که سرشون یکم تیزتر بشه که خوبتر با هم دیگه چفت بشن. و الان بریم این آبی که برای مزارع میاد و این باغا و این برنجا رو هم آبیاری میکنن باش، ببینیم از کجا میاد و به چه شکل انتقال میدن به اینجا. منصورم با موتور بره جلو و ما هم دنبالش بریم. رودخونه سرباز یکی از طولانی ترین و پرآبترین رودخونه های این استان به حساب میاد. این رودخونه از کوههای جنوب ایران شهر سرچشمه میگیره و با طولی حدود 313 کیلومتر در نهایت به دریای مکران میریزه. رودخونه سرباز زیستگاه گاندو یا همون تمساح پوزه کوتاه ایرانیه که قبلا یه ویدیو دربارشون ساخته بودم. بیشتر روستاها و آبادی‌های این منطقه به خاطر وجود همین رودخونه شکل گرفتن و به وضوح میشه دید که کشاورزی در حاشیه اون رونق بیشتری داره. آب بسیار خنک و خیلی خنک هم نه ولی خوبه دیگه. تو این هوای گرم واقعا نعمتیه. اینجایی که ما اومدیم اینجا ما بهشون میگیم صبچه یا همون سفت کوه. اینا واسه کانال آب حفر شده برای اینکه فیروزآباد زمیناش آب زمیناش از اینجا بره. بعد سالها خدا رو شکر به همت مردم دیار محترممون دوستان با 1000 تا پیگیری از استان پایتخت
بالاخره تونستیم 500 متر یا 1 کیلومتر درست کنیم. اینجوری این خاک که میبینید کلا مال سیل که بیاد این کلا اصلا نابود شده بوده، ولی الان که سنگ چینی شده خدا رو شکر اندازش مشخص شده، همین رو ما حفاری میکنیم. البته با بیل مکانیکی نه، بیلای دستی. قبلا باید 4 متر این ور میرفتیم، 4 متر اون ور میرفتیم. البته جوی ما خیلی نیاز به کار داره، خیلی، ولی ما اینقدر پیگیریم متاسفانه هر کسی میاریم خیری این ور اون ور میاد نگاه میکنه قول میده بعد فید میشن. موقع سیل این بند که خراب بشه بحثش جداست. این جویه یعنی ما عذاب. نیروی کار الان خیلی کم شده. الان رفتم همه به سمت صنعت، و آدم بزرگا هم دیگه فرسوده شدن، پیر شدن. یعنی فکر کن جوانترین عضو روستا منم با چند تا پسرخاله‌ام، اینا رو من به زور نگه داشتم که روستامون از بین نره، وگرنه نیروی کار خود متاسفانه کم شده. ولی اگه کانال آبمون درست بشه، یعنی اونایی که میرن مرز، اونایی که میرن به سمت شغلای کاذب، میان کشاورزی خودشونو میکنن، روزی خودشونو میخورن راحت. 5 کیلومتر تازه 1 کیلومترشو درست کردیم. اینجا اسمش بندگاهه. بندگاه جاییه که آب ما میبندیم، آب جو هدایت میشه به 3-4 کیلومتر اونورتر به سمت مزارع، نخلستان، اینور اونور. بعد اینجا را اگه مشاهده بفرمایید، این دوتا جوی بزرگ از 10 کیلومتر اونورتر اومدن فقط صرفا به خاطر یک باغ. نبود موتور، باغ بالا بوده و از 10 کیلومتر فکر کن 2 جوی بزرگ و اینجوری از روی کوه کل مسیرم اینجوریه. بعد جایی که آبراه بوده به جای لوله 2 متری 3 متری 15 متر 20 متر 30 متر کل این آبراه رو دور زدن. تا الان چندین نمونه از انتقال آب رو در چند نقطه ایران بهتون نشون دادم. یکی انتقال آب به 40 برکه ایج از بندره در استان فارس، انتقال آب از تنگ چوگان که متاسفانه باعث تخریب بخشی از نقش برجسته‌های تنگ چوگان شده، انتقال آب در ریجاب کرمانشاه که احتمالاً برای دژ یزدگرد سوم ساخته شده بوده. سازه‌های مهندسی شده که با ساختنش تونستن آب رو چندین کیلومتر انتقال بدن و برای مصرف کشاورزی یا شرب استفاده کنند. در مورد زمان ساخت کانال‌های رودخونه سرباز اطلاعات دقیقی وجود نداره، اما چیزی که واضحه تداوم نبوغ مهندسی آب در طول تاریخ در جای جای این سرزمین هست. سازه‌هایی که نشون میدن شناخت و مهار آب صده هاست بخشی از زندگی مردم این سرزمینه. امروز نهارم مهمون منصور پاد عزیز هستیم. دمت گرم آقا، خیلی زحمت کشیدی. رستم صبح هم صدامون ضبط نشده بود ویدیو نگاه کنیم یه همه حرف زدیم. سفره رنگین برنج محلی این منطقه هم فیروزآباد هم این شکلیه، تقریبا هم مثل برنج محلی خودمونه، ریزه اینجا، مثل چیزا نیست بلند باشه. این هم خرمای همینجا هستی، درسته؟ بسیار عالی. این هم
ترشی انبه. این ترشی انبه است. اینه؟ ترشی لیمو. انبه خلالی مختار. لیمو. آدم دیگه. اینم از برنجایی که دیگه تکوندن، چلتوک ما بهش میگیم. منصور به این چی میگین شما؟ ما میگیم چلتوک. ما گوشه کنک دان. این برنج خب وقتی پوستش کنده میشه ما بهش میگیم کنک. الان با پوست چی بهش میگین؟ باشه برنج. برنج؟ دیگه میره کارخونه این پوستش کنده میشه و حالا سفید میشه دیگه، حالا هر چقدر دیگه. امروز از همین بود خوردیم. عالی بود آدم دیگه. مرچی من چتو گلا بالا، مرچی من چتو گلا بالا، وتی گله بگیرو حیالا، وتی گله بگیرو حیالا. مرچی پوش دلی مهمان بانگوله، کولی گباوتی باغانی بلبله، باغانی بلبله، باغانی بلبله. مرچی پوش دلی مهمان بانگوله، کولی گباوتی باغانی بلبله. گوکے من گوشان دلے حالاں، گوکے من گوشان دلے حالاں، وتی گولے بگیرو حیالاں، وتی گولے بگیرو حیالاں. مرچی من چھتو گلا بالاں، دوشی منشتا گو نازی تا گلوتی. این قسمتی که میبینید اینجا ما بهش میگیم هواران. هواران جاییه که این آبه که از اونجا از بندگاه میاد به دو قسمت تقسیم میشه و به کل نخلستان و مزارع های فیروزآباد میره. آب جوری بوده که تقسیم بندی آب نوبتی بوده. مثلا یک روز زمینای بالادست، یک روز زمینای پایین دست. ما بهش میگیم دن. دن یعنی نوبتی کردن آب برای مزارع که تقسیم بندی دقیق و خوب انجام شده. بعد قدیما ما یه شخصی داشتیم به نام حامین. حامین آبیاری تمام مزارع کشاورزی روستا رو بر عهده داشته. این شخص اسمش بوده حامین، مثل شخصیت پاکار که از مزارع دفاع میکرده در مقابل احشام. یعنی کلانتر شهر برای احشام بوده، جوری که مثلا به سبززار، مزارع، نخلستان صدمه ای نزنن. و این حامینه نقش اینو داشته که تمام زمینای روستا رو آبیاری کنه، در قبال اینکه چند من دان بهش بدن، چند من برنج بهش برسه. موقعی که برنج برداشتش تموم میشه، ببین چقدر جالب تقسیم بندی میشه خود برنج. هر 100 من 23 منش میره. 10 من دیک، یعنی واسه کسی که مستضعف، غریب، مسکین، واسه اون میره. هر 100 من 10 منش. 10 من دیگهش میره برای گاو، گوکبرد، برای اون گاوی که زحمت کشیده برای این زمینه صاف کرده، مسطح کرده، شخم زده. 3 منش میره واسه پاکار، کلانتر احشام، چون که مراقبت برای اینکه مراقب زمینا بوده. هر 100 من یعنی 23 منش میره واسه صاحب زمین. 77 من میمونه. هر 100 منش 77 منش مال صاحب زمینه. بعد اگه زمینه شریکی بشه مثلا نصف میشه، نصفش مال صاحب زمین، نصفش مال شریک، ولی 23 منه دیگه کلا حسابش جداست. رسیدیم به آخر ویدیو. یه تشکر کنیم باز از منصور عزیز، زحمت کشیدی. سلامت باشید. رستم، رحمت بود. ما در خدمتیم. رستم که ویدیو قبل دیدینش دیگه، ترکوندیم منطقه شارک و فیروزآباد رو. لاپستال. امیدوارم که لذت برده باشید از ویدیو. دوستمونم خواهرزاده آقا منصوره. دمتون گرم که تا اینجا با ما همراه بودید. منتظر ویدیو بعدی هم باشید. ویدیو قبلی از شارک رو میذارم بالای صفحه که با رستم رفتیم، تصاویرش رو گرفتیم، عشایر بلوچ و یه گوشه ای از زندگی روستایی توی شارک رو دیدیم. و لایک، کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا ویدیو بعد، بدرود.
سابسکرایب کنید، حتما ما رو لاف استال کنید. بدرود.